سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه در خدمت شما از MBC پرژیا. ببخشید اینقدر تون حرف میزنم و عجله دارم. این عزیزان خلوچل باز 2 هفته ما نبودیم، اینقدر دریوری گفتن و سوتی دادن و سوژه تولید کردن که کل دامداری‌های کشور تولید کود نداشتن و من میترسم زمان کم بیاد به همش برسیم و یک مونولوگ گرم و گیرای خداپسند تحویلتون بدم، چون اینا دیگه دارن حق اونم بالا میکشن. خب طبیعتاً فعالیت اقتصادی هم دارید، هنوز مشغول کار دامداری هستید؟ وضع گوش کم؟ اقتصاد ما اینه که دامداری زیانده هم کل زیان میبینیم. زکی دامداریتون زیاندهه؟ چراخه؟ تو که این همه سال توی مجلس شورای اسلامی بودی و با انواع اقسام گاو و گوسفندا سر و کار داشتی، خب از تجربه استفاده میکردی دیگه. در مجلس دهم کارهای بسیار بسیار بزرگی انجام دادیم. بله بسیار کارهای بزرگی کردید که هیچ سیپونی حریفشون نمیشه. یا شما اقتصاد نخوندید یا اقتصادتون امریکایی است. اقتصاد ما اقتصاد درونی است، تولید داخل است. والا همون اقتصاد آمریکایی خیلی شرف داره به اقتصاد قبرسی شما که بزرگتون گفته مال خره. شما ژاپن رو به عنوان کشور توسعه یافته قبول دارید؟ پیشرفته؟ اقتصادی از نظر اقتصادی. من یه سوال دارم. ژاپن سالانه چند هزار نفر خودکشی میکنن؟ پس نتیجه میگیریم توسعه یافتگی خیلی چیز مزخرفیه. الان ژاپنیا اگه توسعه نیافته بودن، به جای اینکه خودشونو بکشن، میذاشتن پراید و آلودگی هوا و گشت ارشاد و اعدام بکشتشون. نه، من بحث اقتصادی با شما میکنم. من اقتصادی میکنم. اقتصاد یه جا میستد، معنویت میگه الله. ولی آخه شما اقتصادتون هم ایستادن تو کارش نیست که همینجور با سرعت تمام داره حرکت میکنه، منتها رو دنده عقب به سمت لقاء الله. اقتصاد هدف ما نیست، هدف قائم ما خداوند متعال است. اهداف ما الهی است. جدی؟ به هدفتون رسیدین دیگه. الان از هر 10 نفری که تو خیابونن 9 تاشون دارن میگن الهی خدای متعال خودش ریشه اینا رو بسوزونه. ما سوار پرات میشیم، مردانگیمون رو حفظ میکنیم. فقط مشکل اینجاست که وقتی سوار پراید میشی، اگه یه ترمز بگیری جفت مردانگیات پاپیون میشه بیخ گلوت. من به حال نور وصل نیستم مثل بعضی‌ها. حالا شاید خودت به حال این نور وصل نباشی، ولی مغزت قطعاً به چای مسترا وصله. ژاپن توسعه یافته و اقتصادی هست یا نیست؟ با چه نکبتی؟ با نکبت‌های زیاد. میتسوبیشی نکبت، مزدای نکبت، سونی نکبت، تورم نکبت منفی، نکبت‌ترین اقتصاد سوم جهان و کلی نکبت‌های دیگه. تو داخل ژاپن ارتش امریکا پایگاه دارد، دختر ژاپن میره امریکا هیچ نمیتونه اعتراض کنه. چی شد؟ آخر جمله رو چرا مثل اصغر فرهادی باز میذاری؟ آمریکا دختر ژاپنی رو میگیره، خب بعدش چی؟ اسید میپاشه تو صورتش، سطل ماس میکوبه تو کلش، به زور سوار ون گشت ارشادش میکنه، راش نمیده تو ورزشگاه، نمیذاره بخونه. فکر نکنم آمریکا هنوز اونقدرام جنایتکار نشده. من هم شاهدم هم اطلاعات دارم. تو هم مملکت خودت که بیخ گوشته خبر نداری، بعد از ژاپن و آمریکا زر میزنی؟ من رفتم کره جنوبی، هیئت نایب رئیس مجلس جلسه داشت، گفت قدر نظامتون بدونید، اقتدار دارید. مردک مگه در مورد ژاپن حرف نمیزدی؟ چرا یهو سویچ کردی رو کره جنوبی؟ البته با سوادی که تو داری بعید میدونم برات کره و ژاپن و چین و تایلند و هنگ کنگ فرقی داشته باشه. ماشاءالله شما اینقدر استاد هستید که ما حریف شما نیستیم. ما از پشت کوه آمدیم.
نه آقا نزن این حرفو. پشت کو اون قدم جای درب و داغون و تخ نیست که موجوداتی مثل تو از اونجا اومده باشه. مکتب اقتصادی خاصی مد نظر داری برای کشور؟ من خود جمهوری اسلامی ایران. جمهوری اسلامی مکتب اقتصادیه؟ البته با این بیسوادای 6 کلاسایی که توش جمع شدن شبیه مکتب خونه هست، ولی مکتب اقتصادی نه. فرار مغزها چی؟ اون تقصیر کیه؟ چین رو میدهد. اساتید، کارکنان از کجا اینا رو پیدا میکنن؟ از کجا میدونن تو نخبه هستید، اون نخبه است، اون نخبه است؟ نخبه رو باید لو بدن تا بقیه بفهمن نخبه است؟ مردک مگه فکر کردی نخبه هم دزد و قاتله که لوش بدن؟ همین که مغزش مثل تو کار نکنه نخبه است. اگرم مثل تو باشه که نخاله است. چرا کره رو نمیدن؟ چرا ژاپنیا اساتیدشون لوشو نمیدن؟ میدونی که ما آیکیو ایران بعد از افغانستان اولیم؟ آیکیو ما بعد از افغانستان اوله؟ پس اگه ما اولیم چرا بعد از افغانستانیم؟ و اونا چندومن پس؟ لامصب تو شمردن عادی هم بلد نیستی، سنجش آیکیو که بخوره تو سرت. امروز طوفان الاقصی یکی از انتقام‌های ترور سردار سلیمانی عزیز به دست امریکایی‌ها و همراهی صهیونیست‌ها بود. یکی از انتقام‌ها؟ تا الان چند تا انتقام گرفتید مگه؟ نکنه موشک بارون مار و ملخ‌های بیابونای عراق هم انتقام حساب کردی؟ والا از اون روز تا الان تنها انتقام موفقی که تونستید بگیرید 3 برابر کردن قیمت تخم مرغ و سیب زمینی و گوشت و پیاز و روغنه. واقعا دیگه کسی هیچ جوره نمیتونه کتلت بپزه. عملیات طوفان الاقصی کاملا یک عملیات فلسطینی بود. زکی تا 2 دقیقه پیش که طوفان الکتلت بود، انتقام سفت بود، یهو شد 100% مید این فلسطین. حسین امیرعبداللهی مدعی شد جمهوری اسلامی هیچ گروه نیابتی در منطقه نداره و شاخه‌های به اصطلاح مقاومت مستقل عمل میکنن. اینا چجور مستقلایین که 44 ساله دارن پول تو جیبیشون از شما میگیرن؟ والا بچه‌ام دیگه از 18 سالگی به بعد میرن واسه خودشون کار میکنن، دستشون تو جیب خودشون باشه. ابراهیم رئیسی وعده داد اسرائیل تاوان این اقدامش رو خواهد داد. وزیر خارجه او تل‌آویو رو به شمارش معکوس سخت تهدید کرد. شمارش معکوس سخت دیگه چجوریه؟ 5 4 3 2 زارد. سخنگوی سپاه تاکید کرد صهیونیست‌ها منتظر انتقام باشند. آره منتظر باشن. انتظار واقعا سخته. اگه هدفتون از انتقام این بوده که اینقدر منتظرشون بذارید تا علف زیر پاشون سبز یا از انتظار دق کنن و نابودشن که تبریک میگم. شما نیم قرنه دارید هر روز ازشون انتقام میگیرید. یک کارشناس الجزیره که خیلی معروف شد، همین ازش پرسیدن که خب حالا ایران مثلا گفته انتقام میگیریم از این حرفا، فکر میکنید چی بشه؟ حرف گفت حالا سابقه نشون میده که ایرانی‌ها در این زمینه رفتارشون پایین‌تر از گفتارشونه. یعنی مضمون پایین یعنی کجاشونه دقیقاً؟ خب بابا راحت همون گندگوزی خودمون رو بگو دیگه، چرا تعارف میکنی؟ اونی که ما به دوستان میگفتیم آقا این تهدیدها وقتی زیاد بشه خالی از معنا میشه، اصلا از هویتش خالی میشه، دقیقاً الان داره خودشو نشون میده دیگه. یعنی همین دندونای ما رو شمردن دیگه. کاش فقط شمرده بودن دندوناتونو، خورد و خاک شیرش کردن ریختن تو دهنتون. اما الان نیازی نیست ما کاری انجام بدیم. الان حجم تونل های حماس در غزه بیش از مساحت غزه هست. آخه بی سواد، حجمو که با مساحت اصلا مقایسه نمی کنن. اشتباهه. حجم با حجم، مساحت با مساحت. مثلا حجم گویی که تو الان داری میخوری از حجم دهنت بیشتره، یا حجم مغز تو از حجم یه دونه تخمه هم کمتره. اینا میشه گزاره صحیح. قیمت یک پاکت تخمه 100 گرمی رو چک کردن 29440 تومان بود. طرف 5 گیگ ترافیک میخواد مصرف کنه به اندازه قیمت یه بسته تخمه. والا واسه اون اینترنت بسته های قیمت یه بسته تخمه هم خیلی زیاده. سرعت اینترنت ثابت در ایران با 1 رتبه سقوط در رتبه 154 جهان بعد از زیمبابوه قرار گرفت. این یعنی کشوری که نزدیک به 1 قرن تحت استعمار انگلیس بوده وضعیت اینترنتش از کشوری که 40 سال مستعمره آخونداست بهتره. تازه اونا فیلتر شکن هم نیاز ندارن. اپراتورهای همراه اول و ایرانسل از افزایش 34% تعرفه‌های اینترنت خبر دادند. در روزهای گذشته هم برخی از بسته‌های اینترنت مثل بسته‌های شبانه از خدمات اپراتورها حذف شده.
بیاید دیگه با این قیمت ها بهشون بسته نگیم، بگیم دسته، چون دارن تا بیخ میرن تو پاچه همه. 8,000 تومان مدت یا بلند مدت، یعنی بسیار پایین‌تر از اون سقفی هست که وجود داره. بله، البته صدای آقای زارپور کمی کیفیتش مطلوب نیست، نامطلوبه. بگو تو بود، بگو کیفیتش تو بفرمایید. تو خونه خودشون هم یه اینترنت درست و درمون نداره بتونه مثل آدم ویدیو کال کنه با رسانه میلیشون، بعد انتظار دارید به خونه های مردم اینترنت پرسرعت برسونه؟ سال تا حالا فکر میکنم 9000 تا شده باشه. 9000 تا پیام مستقیم رو دایرکت، به قول این بچه‌های دایرکت 9000 تا دایرکت که در واقع همون 9000 تا فوش خارمادره میشه به عبارتی هفته‌ای 200 تا جواب هر کدوم هم 5 دقیقه بشه، هفته‌ای میشه 20 ساعت. خب مرتی که تو کی داری کار میکنی؟ نشستی داری تو چت کلگل میکنی با ملت؟ هک شدن اطلاعات مشترکان شرکت اسنپ فود تایید شد. صدا و سیماتون که هک میشه، پمپ بنزیناتون که هک میشه، دوربینای مداربسته‌تون و اپلیکیشناتون و وبسایتاتون هم که هک میشه. اصلا روزی هم هست که به یه جاتون نفوذ نشه؟ فکر کنم اون سازمان پدافند غیر عاملتون فقط قسمت غیر عاملش فعاله. پلیس فتا گفت در حال حاضر تیم فنی پلیس فتا در شرکت مذکور مستقر شده. پلیس فتا؟ طرف با شلوارک و رکابی تو خونه نشسته رو کاناپه در حال پفک خوردن هکتون کرده. شما تیم برداشتین رفتین دفترشون مستقر شدین زیر میزا که یارو رو بگیرین. شما اسکولا حداکثر آخرش میتونین به حجاب کارمنداشون گیر بدین و صفحه اینستاگرامشون رو ببندین و بگین عامل تحریک هکر بی‌حجابی کارمندا بوده. و وزیر نفت جمهوری اسلامی به حمله سایبری گروه هکری گنجش که درنده به سامانه سوخت واکنش نشون داد. اون پره عقاب همون سال 57 ریخت دیگه، حالا چه خواسته گنجش کش. والا اونی که سال 57 ریخت پر عقاب نبود، پشم دنیا بود وقتی فهمیدن ایرانی‌ها چه بلایی سر خودشون آوردن. تایید حکم حبس ابد حمید نوری به دلیل مشارکت در اعدام‌های سال 67 در دادگاه استیناف سوئد. آخه بمیرم، یعنی الان مجبوره تا آخر عمرش تحت شکنجه سفید قرار بگیره و یه روز بهش قهوه بدن، یه روز موکا، یه روز کاپوچینو، یه روز گلگاو زبون، در حالی که اون فقط چایی دوست داره. عید به همه مردم آقای دکتر روحانی پیام تبریک ارسال کردن. این از فکاهیات دادرسی در واقع سوئد بوده که در واقع گفتن چون این پیامک برای شما آمده پس شما شخص با نفوذی هستید. باز دم حسن گرم. خود خرش که 8 سال رئیس جمهور بود به هیچ دردی نخورد، حداقل اس‌ام‌اسش یه جا به کار اومد، حتی به غلط. حتی من معتقدم موضوع آقای نوری به دلیل اینکه برای ما حیثیتی شده دیگه، چون مسئله نظام جمهوری اسلامی این میتواند بهانه‌ای برای ورود به همه اون موضوعات هم در آینده باشه. یعنی یه جوری انقلابتون رو صادر کردید که هر جای دنیا یه دزدی، قاتلی، تروریستی چیزی رو بگیرن یا بکشن، مسئله واسه شما حیثیتی میشه. ما مراسم روز 16 آذر می‌خوایم برگزار کنیم، تصاویر شهدامون رو میزنیم، خیلی کار خوبی میکنیم. عکس آقای حمید نوری رو هم بذاریم. والا با اون کارنامه‌ای که این بابا تو دهه 60 از خودش به جا گذاشته، عکسشو فقط باید در سالروز تأسیس حزب نازی کنار عکس هیتلر بذارم. برعکسی که ما در مورد سوئدیا فکر کنیم فیلمایی که نشون دادن کثیفن اینا. اصلا نمیدونم چرا اینقدر موجودات کثیفی هستن. پس خوبه باز اونا تو فیلماشون حداقل موجودات کثیفی به نظر نمیرسن. شما جماعت ارزشی که از تصویرتونم بوی چس و عرق زیر بغل و پشم و جوراب میاد. ما خود اعتراض کردیم به این روند. اومدن تو اون سلول انفرادی یه بیمار روانی خیلی بد و انداختن توش. نه خداییش این دیگه واقعا شکنجه بوده. شکنجه خیلی بیرحمانه ای هم بوده، ولی واسه اون بیمار روانی بدبخت که آوردنش بغل بابای آدمکش تو. من هر موقع توییت میزنم نشونه گیری میکنم، میگم میخوام تو این توییت یه جوری بزنم کاربر اسرائیل بیاد، من 1000 تا کامنت فوش میاد برام. یه بابا من بچه‌ها این سایبری میگم بابا بیاید برای دلخوشی ما 20 تا کامنت بذارید بگید دمت گرم. نمیتونن. خب بابا اون بچهای سایبری نصفشون عکس در و داف و پلنگ دارن، نصفشون هم عکس شیر و خورشید. در حمایت بابای جانی تو کامنت بذارن خیلی تابلو میشه. به خدا چیزایی دیدم که تو اصلا شعورت نمیرسه. فقط بدون سید با امام زمان در رابطه است. سید با امام زمان تو زندان در رابطه است؟ واقعا وضعیت زندان‌های سوئد نگران کننده است. آخه کجای دنیا یه زندانی اینقدر راحت به مواد مخدر توهمزا دسترسی داره؟
بعد آقای رئیسی میخواد رأی بیاره با گریه از ما میخواست آقا نه چه آقای رئیسی تنها بمونه. چرا این نمیدونید شما نمیفهمید که؟ گفتم خب شما 96 ما به آقای رئیسی رفتیم شما روحانی گفت نمیفهمیدم. ببین اگه داری از طرف بابات میمالی که واسه تبادلش مذاکره کنن یکم سفت‌تر و واضح‌تر بمال. این پرپکان اونقدر آیکیو نداره بفهمه که آقا داشته اشتباه میرفت اصلا به همین خاطر رفت سوئد، چون بابای من فکر میکرد غرب جای بهتری از ایران. آها بهتر شد. البته بابات رفته بود غرب واسه خانم بازی و افتاره توی تله، نه برای تبلیغ نظام، ولی شما همونو بمال. کلا باید یه جوری بمالی که اصلا باباتو به جای حمید نوری حمید چرخنده صدا کنن. آخه سینما خانواده منه. آدم خانواده‌شو دلش تنگ میشه براش. دلت تنگ شده واسه بازیگری؟ چرا؟ قبلا تو فیلم‌ها نقش بازی می‌کردی، الان تو واقعیت. پولش هم بهتره برات. به خدا من 10 سال دوستام ازدواج می‌کردن، می‌خواستم زنگ بزنم بگم قربونت برم مبارکت باشه، بلاک بودم. بچه دار می‌شدن، می‌خواستم تبریک بگم نمی‌شد. خب حق دارن. تو خیلی چرخیده بودی ولی اونا سر جاشون بودن، نچرخیده بودن که. تو باید بعد چرخشت فقط به امثال پروانه معصومی، آمنه سادات ذبیح پور و جمیله علم الهدی زنگ می‌زدی. ولی بنده تو این 10 سال در یک واژه‌ای بودم که با چند تا کسر و فتحه معنیش فرق میکرد. شک و شک. همکارای من شوکه بودن، این بریا شک داشتن و اصلا موردی نداشت چون بنده با جای دیگه بسته بودم. اتفاقا خیلی هم سفت بسته بودی که دیگه با دندونم باز نمیشد. ولی اگر امروز اینجا هستم برای که بگم الهام چرخنده بعدی را دریابیم. میا خلیفه رو میگی؟ نگران اون نباش، اونو قبلا به 70 روش سامورایی دریابیدن، بعد جورم دریابیدن. اون چرخشایی به مراتب سخت‌تر از تو رو پشت سر گذاشته. این چرخش و چرخنده یه شبه نبوده. بله، اصلا در این مورد شهاب حسینی تو فیلم فروشنده فرهادی یه دیالوگ معروف داره. شاگردش میپرسه آدما چطور گاو میشن؟ میگه به مرور. آیا عزیزان ما در لباس روحانیت، سیاسیون موسیقی میدونن؟ دستگاه‌های موسیقی رو میشناسن؟ کمپوزیسیون صحنه و هارمونیزاسیون رنگ‌ها رو میدونن؟ ما ممکن الخطا هستیم. اون موجی هم هی تون تون میگفت خوب که مثلا مردم نفهمن. آخونده اندازه خرم از کمپوزیسیون چیزی نمیفهمن. نه خب معلومه که نمیفهمن، مشکلی هم نداره. مشکل اینجاست که میرن رو منبر در مورد کمپوزیسیون همه چی نظر کارشناسی میدن، کمبوزه های مثل تو هم براشون لاو میترکونن. آقای مهندس سرقامی که ریاست محترم صدا سیما داشتن خیلی هم محبوب بودن در جامعه هنرمندان. الان هم ایشون با این همه رسیدگی که به توالت‌های عمومی کرده خیلی محبوب شده. بین هنرمندان نه، البته بین شاشبندان. سروش صحت، مهران مدیری، رامبد جوان چون تو یادداشتتون بود اینا که حذف، اینا هیچ کدوم حذف نشده از تلویزیون. بله کسی حذف نشده، فقط یه مهران رجبی اضافه شده که یه تنه جای هرچی مهران و رامبد و عادل و سروشه رو گرفته. دیگه فقط وسط جفتگیری‌های اورانگوتانا تو مستند حیات وحش حضور نداشته تا امروز که اونم انشالله به زودی. به خاطر نظام انکیزیسیون روشنفکری حاکم در این مملکت، به خاطر نظام نطق‌کشی و تفتیش عقاید روشنفکری که اینجا حاکمه، جرأت نمی‌کنن بیان. خب دیگه در کشوری که نظامش یه نظام جائش با مسئولان باشه، مردم رفته نطق‌کش میشن. البته مشکل نطق کشی روشنفکرا نیست، مشکل عربده کشی اسکولان نظام مقدسه که تقی به توقی میخوره، بغضشون میگیره و دهنشون رو جر میدن. چرا برند آسمان شب برادران سفاریان پور را در شبکه‌شون احیا نمی‌کنن و بر نمیگردن؟ صلاح نمی‌بینیم. حالا اصلا صلاح ببین. کیه که ببینه؟ اونم شبکه 4. شما اونجا فیلم باجناق بازی پرپکان هم پخش کنی کسی نمیفهمه. هوشم از سر پریده ابراهیم، زاد روزت رسیده ابراهیم، از کنون فکر آن زمانت باش که شوی روسپیده ابراهیم. به به، تولد پرپکانه؟ این برره‌ای که درست کردیم فقط شاعر کم داشت که خدا رو شکر اونم پیدا شد. هرچند فقط مرحوم ایرج میرزا میتونست یه شعر مناسب در وصف پرپکان خان بگه. داخل کارخانه ها قبلا ببعی میچریده ابراهیم، BFATF آورد واکسن میزند در وریده ابراهیم. میزند در وریده ابراهیم؟ دکتر کندریده ابراهیم؟ هفتم ابتدایی را اصلا با چشاش ندیده ابراهیم.
قد هیکل تو ابله در کل مملکت ریده ابراهیم. ناقلا خان زبان دنیا را رفته و دوره دیده ابراهیم. زبان دنیا رو دوره دیده؟ خب میگفتین قاطیش یه دوره بازآموزی زبان مادریش هم ببینه ما بفهمیم این چی بلغور میکنه. به خدا ساب تایتل میخواد سخنرانیاش. باید تلاش برای همه تلاشگران در همه بخش ها امیدآفرینی باشه. در همه. به خدا این جمله ها رو اینجوری غلط غلوط گفتن خیلی سخت‌تر از درست گفتنشه. یعنی توی مسابقه‌های تلویزیونی به یکی بگی 5 بار پشت سر هم بگو تلاش برای تلاشگران باید امید آفرینی باشه، طرف میگوزه. شناخت مسئله و حل مسئله، ما نهضت حل مسئله رو در دولت دنبال میکنیم. باید مسئله رو شناخت، راهکارهای حل مسئله رو پیدا کرد و مسئله رو حل کرد. میشه بگیم که فلان مسئله بوده، حالا مسئله رو بشناسیم و نهضت حل مسئله رو دنبال کنیم. نهضت حل مسئله رو میخوای چیکار؟ بابا تو باید دنبال نهضت سوادآموزی باشی. نگاه تحولی داشتن بسیار اهمیت داره. نگاه تحولی میتواند ایجاد تحول بکند. در مورد دانشگاهی که باید دانشگاه باشد حرفی نداری؟ من نمیدونم متن سخنرانی‌های اینو خاله شاهدونه مینویسه؟ من فکر کنم بهش هر هفته یک کلمه میده، میگه برو باش جمله بساز. دفعه پیش مسئله، این دفعه تحول. کوچکترین رابطه ناسالم و فساد اداری در این دولت به هیچ عنوان قابل تحمل نیست. بله میدونیم شما فقط روابط ناسالم غیر اداری و فساد باجناقی رو تحمل میکنید. رئیس جمهور همون ابتدا رصدخانه اقتصاد ایران را افتتاح کرد. والا با گوشت کیلویی 800,000 و دلار 50 و چای دبش و این اوضاع انتوان منطقی این بود که فاضلابخانه اقتصاد ایران رو افتتاح کنه. نامه نوشته انیشتن برای پروفسور حسابی و توسط پروفسور حسابی با مرحوم آیت الله العظمی بروجردی آشنا. مثلث عشقی بوده؟ خب به سلامتی ارزش کردن کریس رونالدو و آنجلینا جولی و راجر واترز و بلا حدید تموم شد، الان رفتن سراغ دانشمندا. حالا هم تا واسه انیشتین و نیوتن و گراهام بل یکی کارت بسیج صادر نکنن که آروم نمیگی گیرن. 40 تا نامه نوشته بین ایشون و آقای بروجردی. 40 تا نامه؟ والا انیشتین با زنش و اوپنهایمر هم انقدر ارتباط نداشته. بعد یه آخوند به یه دانشمند چی داشته بگه؟ لابد میپرسید عزیزم چی تنته؟ اونم مینوشته هیچی، فقط یه لباس ضد تشعشعات هسته‌ای با ماسک. این نامه ها الان در لندن در یه موزه خصوصی موجوده. باش. حالا گیریم که نامه های بروجردی به انیشتین توی یه موزه خصوصی داخل لندنه. نامه هایی که انیشتین واسه بروجردی فرستاده کجاست؟ اونا باید پیش تو باشه قاعدتا. مطالبی که اونجا انیشتین بیان کرده و پایان کارش که مسلمان میشه، شیعه میشه. واقعا؟ شما که اینقدر اطلاعات دقیقی داری، مسلمون شد ختنم کرد؟ شاید ایده ساخت کلاهک هسته‌ای رو اصلا از همون گرفته باشه. و آقای بروجردی نوشته شما مرا با حقیقتی بسیار بزرگ آشنا کردید. شما مرا با رهبرانی، با امامانی. مردک مگه نمیگی نامه ها توی یه موزه خصوصی داخل لندن؟ پس تو آخوند دوزاری قومنشین چجوری خط به خطش رو حفظی؟ نکنه انیشتین یه رو نوشتم واسه تو میزد اون وسط. حاجت ازدواج میخوای؟ این که یه سری از شهدا هستن که حاجت ازدواج میدن. علی حاتمی که از اون شهدای شاخصه که تو امر حاجت دهنده ازدواج خیلی معروفه. شهدایی که حاجت ازدواج میدن؟ خب بین این هزاران شهید اگه چند تا شهید استخدامی و شهید مسکنی و شهید خودرویی و شهید آلودگی هوا و شهید تحریمی هم داشته باشیم، مشکلات مملکت همه حل میشه. پیش از این هم بحثی در مورد نامزدی عده‌ای از زنان مذهبی با کشته‌های جنگ ایران و عراق در شبکه‌های اجتماعی مطرح شد. خب لامصبا ازدواج مگه نباید با رضایت دو طرف باشه؟ شاید اون خدا بیامرز از سیبیلای تو خوشش نیاد اصلا. ازدواج اجباریه؟ ما جسمی ندارن که حالا بگیم ارتباط فیزیکی خدایی نکرده باشه. ما روح ارتباط معنوی با این شهدا داریم. ببین یعنی حتی به فیزیکی کردن رابطه هم فکر کردن ها. خدا رو شکر نظر علمی شدنی نیست، وگرنه اینا تا فرزندآوری هم پیش میرفتن. دیگه شب جمعه آدم نمیتونست با زن و بچه پاشو بذاره به زهرا.
خانمای ارزشی توجه داشته باشید، دشمن میخواد آقایامون سرد بشن و در انتخابات شرکت نکنن. این وظیفه ماست که در انتخابات نقش فعال داشته باشیم و آقایی رو تحریک به شرکت در انتخابات کنیم. خانمم دکتر واتسون میگه مرد میبینه و تحریک به شرکت در انتخابات میشه. یک بار از اینترنت برگه های انتخاباتی رو دانلود کن، پرینت بگیر، ببند به خوده. این مرد مگر مرد نباشه که تو انتخابات شرکت نکنه؟ عزیزان من، آرایش انتخاباتی که میگن چیه؟ میگه خانم یعنی یه بار چپو بزنیم یه بار راستو؟ نه، این واسه دوره‌های قبل بود. الان چپ و راست فرقی نداره. پرپشت و پرشور مهمه. یه بار اسم نامزد اسلح و تتوی موقت کنید. به آقایی بگو میخوام صندوق انتخاباتت بشم. ببین چه حسی بهش دست میده، چه بی‌تاب انتخابات میشه. خانمم دشمن میخواد نقش شما رو در انتخابات کم اهمیت و کم تحرک نشون بده. شما میتونی کم تحرک نباشی. تو رابطه از پوزیشن‌های انتخاباتی استفاده کن. یه بار خانم رای بده، یه بار آقایی. اگر دیدی خدای نکرده هنوز آقایی تمایل به شرکت در انتخابات نداره و میخواد نظام رو تحت فشار قرار بده، شما هم خودتو بزن به خواب که اونم تحت فشار قرار بگیره. نظر علمی ثابت شده زیاد نمیتونه مقاومت کنه و اول صبح در صف رای حضور پرشور و پرشمار پیدا میکنه. جون، این صندوق انتخابات کیه؟ صندوق انتخابات 12مین دوره مجلس شورای اسلامی عزیزه. سینا جان سلام. سینا اصلا حواسش نیست. سینا برگشتیم تازه با چطوری عزیزم؟ خوبی؟ حالت خوبه؟ من اعصابم یه مقداری چیز بود، به هم ریخته بود و در هم به نظر آره حالم یه خورده گرفته است. اینا آخه پشت پرده‌مو رو کردم. پشت پرده؟ پشت پرده‌مو آره رو شده، زده بیرون. برملا شده. برملا شده الان؟ خیلی بده. و چی شده حالا؟ هیچی دیگه، همه میدونن دیگه الان از پشت پرده من الان دیگه همه با خبر شد. این برنامه‌های ما رو برداشتن بردن توی رسانه‌های خودشون و کاملا برملا کردن. هر چی پشتش بوده رو برملا کردن. حالا چیکار کردن؟ چه هیچی دیگه. یکی از اینایی که ما برملاش مثلا کرده بودیم، یعنی خودش برملا کرده بود خودش، ولی ما همونو گفتیم، اون الان رفته ما رو برملا کرده. ببین چی شده. این کرده. ما را در خیل کربلایان بپذیر، ما از فراز یک تاریخ کرب و بلا می آییم. 25 سال پیش که من یه جلسه دعوت شدم صدا سیمای مشهد، ریشو بودم، قیافم هم شکل آقا گرگه بوده. اون لحظه قیافه آقای سینا ولی‌الله تو صدا سیمای مرکز پیش آقای علی لاریجانی چه شکلی بوده؟ چه شکلی بوده؟ من قیافم اون موقع کیو گفت؟ این آقا گرگه بوده. تو مثلا حتما من آقا گوسفنده بودم دیگه، قطعاً. ولی خب مشکل اینجاست که من قیافم تو همون صدا و سیمایی که ایشون واسه یه جلسه تشریف برده بودن ریخته آقا گرگه رو به خودشون گرفته بودن، من اونجا بودم. من این شکلی بودم. ببینم چه شکلی بودی؟ به نام خداوند بخشنده و مهربان. سلام و وقت بخیر عرض می‌کنم خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم شبکه جهانی جام جم و برنامه سیمای ورزش ایران. تو بودی؟ 25 سال پیش. همون موقع که این مثل آقا گرگه با ریش و پشم رفته بوده، من ستیق با شالی که مدل کروات بسته بودم همونجا داشتم برنامه اجرا می‌کردم. بله. حالا تازه این برنامه تلویزیونیش بوده. سریال من بازی کردم همونجا که باز دوباره ایشون مثل آقا گرگه رفته بوده. اینم سریالش. نمیخواد توضیح بدی. چه فرقی میکنه؟ دیر شدنه. چه یه روز چه 100 روز. اصلا شما چیکاره اینجایی؟ این همه پول میگیرن اون وقت اسبای چند میلیونی میسپارن دست آدمای دوزاری و بی سواد. آقای محترم، من مهندسم، مدرکش رو هم دارم. در ضمن مواظب باشین که داریم با مدیریت این مجموعه صحبت میکنیم. مدیر؟ تمنا میکنم. اسکار تمنا میکنم. این اسکار ممنونه. اسکار رو بذار همینجا باشه فدای تو قربونت برم. من همین اینم مثلا فیلم بازی کردنم بود. همون اولم من با مسئولین مشکل داشتم و داشتم باهاشون کل می‌کردم. بعد آخه عزیز جان ما
به ریخت و قیافه تو که گیر نداده بودیم که نگفتیم چرا ریش داری، چرا گوشت این شکلیه، چرا دماغت این شکلیه و هیکلت این. ما به قیافه تو که کار نداشتیم، که به زرزرایی که زدی و متناقض بود کار داشتیم. حالا تو اگه خیلی سوختی و لجت در اومده مشکل نداره. این ویدیوه که من دارم بازی میکنم اینجا من یه تصادف داشتم تمام دندونام شکسته. میتونی قیافه منو مسخره کنی دلت خنک شه. خوبه؟ حالا بقیه داره. ببینیم چی میگه. چطور اجرای من تو صدا سیمای استانی، اونم به عنوان یه دانشجو، کار بدیه؟ یه حقیقت رسوایی آمیزه. اجرای آقای ولی الله زیر دست آقای علی لاریجانی حقیقت خوبیه. چطور؟ آخه من که کربلا نکرده بودم سر از ونکوور در بیارم که. اینشو نمیفهمه، همینجور داره مثلا الکی با حرفا بازی میکنه واسه اینکه یه داستانی رو واسه توجیه کار خودش پیدا بکنه. من اگه یه دونه ویدیو این ویدیویی که این ازش اومده بیرون، ازم اومده بود بیرون، دیگه جلوی دوربین مدار بسته هم نمیرفتم دیگه، چه برسه به دوربین موبایل و تلویزیون. حالا باقی داره باز. ای بابا، طویله ما خوبه، طویله اونا بده؟ مگه طویله خوب و بد داریم؟ طویله؟ اصلا چرا صحبت طویله میکنه؟ والا من یه طویله بیشتر حضور نداشتم توش، اونم همون طویله صدا و سیما بوده. ولی از قرار این طویله زیاد رفته، طویله صدا و سیما رفته، طویله دانشگاه رفته، طویله مجلس رفته، طویله خیلی طویله‌های زیادی رو حضور داشته توش، برای همین طویله شناس خوبیه. من میدونه طویله بد و خوب نداره که داره. اگه صدا سیما بده، آقای ولی الله اون موقع توش چیکار میکرد؟ ایشون که مجری رسمی بوده. چیکار می‌کردی؟ من دیگه هیچی، من وقتی فهمیدم صدا و سیما چه جوریه دیگه دومم گذاشتم رو کولم اومدم بیرون دیگه. یعنی وای نستادم که واسه یه پیشرفت کربلا بکنم و کیف کش پدر سیسمونی ایران بشم. بله. منو مسخره میکنه. من از آقای ولی الله میپرسم تا حالا 3 بار علیه من برنامه ساخته؟ 3 بار. علیه مسئولین اصلی مملکت ساخته؟ علیه آقای خاوری که 3 میلیارد دلار پول برده ساخته؟ علیه 1000 تا اختلاسگر ساخته؟ علیه مافیای مسکن ساخته؟ میگه نساخت. حالا علیه همه اینایی که گفتیم ما ساختیم، اونایی هم که نساختیم دیگه با نه اینوری نه اونوری یه جوری بالاخره بر اساس قوانین شبکه رفع و رجوعش کردیم و پرداختیم بهش. تو اگر انقدر خودشیفته نبودی که اون 2 تا تیکه ای رو که ما مثلا تو این مونولوگ 50 ویدیویی راجع به تو گفتیم و فقط نگاه بکنی، بقیه‌اشو نگاه بکنی می‌بینی همه این زرایی که زدیم اون ما راجع بهش حرف زدیم. آره دیگه. پولش از کجا میاد آقای ولی الله؟ پول من از کجا میاد؟ از کجا؟ خب همین ام بی سی که دارم واسش برنامه میسازم پولمو میده دیگه اسکل. چیز عجیبی. آدرسش هم میخوای؟ دبی میدیا سیتی، ساختمون ام بی سی، در اول دست چپ، امور مالی. اونجا حقوق ما رو میریزن و ما برنامه درست میکنیم و اینا. ولی شما بفرمایید که حقوق شما از کجا میاد؟ دقیقا. چون اگه حالا دنبال این هستی که بگی پولش داره از کجا میاد و نمیدونم فلانه و بیساره، که یعنی بگی آدم خیلی مهمی هستی که یکی اومده پول داده که یکی بزنتت، میتونم بگم گوزیدی. چون خرم یه سنت برای تو نمیده که بکوب، خودتی که همینجوری با بیل و کلنگ تو سر و کله خودت میزنی. الانم که این ویدیو و این خزعبلات رو گفته بودی که ما راجع بهت صحبت بکنیم بیشتر دیده بشی، فکر کردی که با تبلیغ منفی معروف و محبوب میشی، تش به عنوان یه مجسمه قهوه‌ای ازت نام میبرن. نکن. مهمون امشب یکی از هنرمندان کاردست ایران، یکی از زنان موفق، فیلمساز، عکاس، از هر انگشتش یه هنر میریزه. شیرین نشاط. پشت لباس چه قشنگی، خراب نشه میشینی الان.
خیلی خوش اومدی. خیلی محبت کردی اومدی و خیلی ممنون. چقدر خوشحالیم که می‌بینیم. مرسی. چه خبر شیرین جون؟ کاروبار، برنامه، پروژه و برنامه و نمایشگاه که هر روز داری. والا طبق معمول بین کار عکاسی و ویدیو و فیلم و اپرا دارم کار میکنم برای شهر پاریس در سال 2025. بنابراین هر روز بین 4 تا واقعا میدیوم مختلف دارم همینطوری تلاش میکنم. همشون طول میکشه، همشون هم بعد این اپرایی که داری کار میکنی رو طراحیشو داری انجام میدی یا خودت هم کارگردانیشو میکنم؟ خودت که نمیخونی؟ نه. بخوام ببینم اگه خوب مثلا صدای من به دردتون میخوره من میتونم تو این اپرا صدا من یه خورده گرفته به هر حال تمرین نکردم ولی فکر نکنم صدای خوبی داشته باشم. یه بارم آیدا رو فکر کنم کارگردانی بله این آیدا توی پاریس ما کاملا دوباره داریم عوضش میکنیم. کلشو دارین تغییر میدید که 2025 قراره بله به اجرا بره. بله. خب خیلی هم عالی. قبلش قراره چیکار بکنی؟ تا رسیدن به اون مرحله کارهای هنری که تازه الان تو لندن هست تموم شده. حالا یه فیلم جدیدی رو دارم روش تمرکز میکنم. بنابراین فیلم جدید به جز اینی که الان ما داریم اینجا می‌بینیم آشفته. بله یه فیلم جدیده که دیگه نمیدونم چقدر طول بکشه. معمولا من هر غلطی که میکنم خیلی طول میکشه. چرا؟ چند سالی طول میکشه. چرا؟ اولا اینکه من همیشه تو خودم خیلی شک دارم تو کارهای خودم و متد داستانگویی به خصوص مثلا اگه کار هنری باشه کاملا متفاوته با زبان سینما و اینکه یه پروسه‌ای که باید با همکارام بتونم کار کنم و خیلی مسافرت کنم لوکیشن‌ها رو پیدا کنم و اینها معمولا حداقل 3 تا 6 سال طول میکشه. 3 تا 6 سال هم دیگه داره میره بالا و دیگه I'm running out of time. ولی کلا من دوست دارم پروژه هایی که زمان احتیاج داره. با عجله هیچ وقت کاری رو نمی‌کنم. برای اینکه وقت و انرژی و تغییراتی که توی ذهنت میاد و خلاقیتی که شکل میگیره بعدش کار رو بهتر و بهتر میکنه. برای همینم کارات فوق العاده است. و برای کار بعدو که بذاری بیرون دیگه نمیتونی بکشیش از دنیا بیرون. میدونی اشتباهاتی که کردی نمیتونی مثل فیلم میمونه که دیگه مونتاژش که تموم بشه بذاری تو دنیا دیگه نمیتونی برش برگردونی و دوباره ادیتش بکنی. و اینکه نمایشگاه زیاد دارم در جای مختلف دنیا همینطوری باشون سفر میرم و اینکه مشغولم اینطوری نیست که تو خونه. کدومو بیشتر دوست داری؟ چون همه کارم میکنی. عکاسی رو بیشتر دوست داری؟ فیلمسازی رو بیشتر دوست داری؟ کارگردانی اپرا بیشتر دوست داری؟ خیلی سوال خوبیه. ببینیم اولا از نظر هنری مثلا من عکاسی رو دوست دارم برای اینکه تو آتلیه تنها هستم دستم رو استفاده میکنم برای نوشتن و یک تجربه خیلی عالی تنهایی. ویدیو یه چیزیه که خب برای گالریا و موزه ها هستن بنابراین دنیای آرت میان میبینن و میشه آدم کاری بکنه که بیشتر از یه چنل باشه و خیلی کارهای تجربی تر میشه کرد. همین این کار فوق العاده چون 2 تا اسکرین چرا 2 تاست؟ به خاطر اینکه اگه شما این فیلم رو بعداً ببینین که توی گالریا 2 تا پرده روبروی هم دیگه هستن نه اینطوری. برای یکیش دید اون زنه، پوینت ویوی اون زنه، دیگری پوینت ویوی اون مرداست نسبت به اون و اینکه تماشاچی‌ها بین این 2 تا پرده میشینن و مجبورن که در یه زمان 2 تا داستان متفاوت رو دنبال کنن و یه حالت خود تماشاچی میشه کسی که داره مونتاژ میکنه و معنی داستان رو خودشون بعد به حالتی درک بکنن. در واقع مونتاژ این 2 تا فیلم با برگردوندن سر تماشاچی و مخاطب به سمت اسکرین هاست. بله دسته که تو فیلم سینمایی یه چی هست که تماشاچی خیلی راحت نشسته و یه اسکرین رو نگاه میکنه و به نظر من طرز داستانگویی مثلا به نظر من ویدیو مثل یه شعر میمونه بدون استفاده از زبان و بیشتر از استفاده از موزیک و حرکت دوربین و ساوند دیزاین و اینها میتونید. این شیلا وند که یه هنرپیشه معروف ایرانی هست در امریکا ولی در اینجا حتی یک کلمه هم حرف نمیزنه.
ولی در سرزمین رویاها که با من کار کرد، فیلم‌های سینمایی میره روی رولایی که نقشایی که بازی میکنه، یعنی کاملا توش لنگویج هست و داستانگویی هست، سناریو هست. اینا مثلا ما سناریو نمی‌نویسیم، فقط من نقشه‌اشو میکشم که بعد خودم هم مونتاژ میکنم. شما روی تمام این اسپکت هایی که گفتین نظارت دارین؟ بله، با همکاران مثلا شجاع آذری، قاسم ابراهیمیان که فیلم بردار هستن، با خانم امل مخلوطی که کامپوزر و خواننده این فیلمه، با ساوند دیزاینر، برای که مثلا این وقتی که نگاه میکنین که اون پرده الان سفیده یعنی نگاتیوه، این دید این زنه که کسی هست که یعنی دنیا رو واقعی نمیبینه، برای اینکه اون در مرز جنونه در واقع. برای ما یه مقداری با دوربین از اول یه کارایی میکنیم که ابراز اون احساسات اون زن و مسائل روانی و احساساتیش باشه. بسیار. این نگاه متفاوتی که داری نسبت به حتی فیلم سازیت و موضوعات و مسائلی که بهشون میپردازی کاملا متفاوت با هر فیلمساز دیگه است، برای اینکه از یک زاویه و محور دیگه‌ای بهش نگاه میکنی که برمیگرده به مشکلات زنان و نوع نگاهی که مردها به زنها دارن توی جامعه. تو همه کارات هم هست فکر میکنم، هم توی کارهای عکاسی این قضیه رو در نظر گرفتی، هم توی فیلم ها و کارهای دیگه که فیلم هم که کم نساختی، یعنی تعداد فیلم هایی که ساختی هم خیلی زیاده و همش هم فوق العاده زیباست. میخوام ببینم این نگاه رو چجوری پیدا کردی؟ اصلا چجوری تصمیم گرفتی اینجوری فیلم رو نگاه کنی یا داستان رو تصویر بکنی؟ ببینید، اولا که من یک هنرمند تصویری هستم، از دنیای آرت میام، بنابراین از عکاسی و ویدیو و تا اونجایی که ممکنه ترجیح میدم که زبون استفاده نکنم و تا اونجایی که میشه فیلم ثابت باشه بدون لنگویج. ولی یه چیزی که هستش که خب من به عنوان زن همیشه کشش خیلی بزرگی داشتم راجع به زن بودن، به خصوص زن ایرانی بودن در نسل‌های مختلف و با وجود که سال که ایران نیستم، کارهای من همیشه در رابطه با زن بوده. مثلا بدن یک زن چطوری همیشه مرکز صحبت‌های سیاسی، اجتماعی، ایدئولوژی و مذهبی بوده و چطوری که هر بار که یه حکومت جدیدی میاد، زندگی حتی بدن یک زن بایستی تغییر بکنه بر اساس ایدئولوژی اون حکومت. و اینکه هم زنان خیلی با قدرتن، برای اینکه همه چی رو اونا پیاده میشه، همین که قربانی هن یه مقداری. و این برای من این دوالیتی، این تضاد خیلی جالب بوده، برای اینکه من به عنوان زن خودم هم یه چیزایی میبینم که فوق‌العاده پرقدرت و قوی و اعتماد به نفس زیادی دارم، ولی در ضمن خیلی میترسم، خیلی آدم ضعیفی هستم و همین چیزایی که یک زن یعنی زن بودنه. و اینکه تو هر کاری که من میکنم، من سعی میکنم یه خود از خودم هم بذارم توی این کارها، ولی هیچ وقت راجع به من کاملا نیستن و فقط هم راجع به ایران نیست، کلا راجع به در رابطه با زن بودن سراسر دنیا. بله. البته توی ایرانش قطعا سختی‌های زیاد بیشتر از همه جا وحشتناکی داره که سخت‌تر میکنه داستان. یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم بعد در ادامه در خدمت شیرین عزیز هستیم. خدمت شیرین عزیز هستیم. شیرین جان، حالا ما متوجه شدیم و میدونیم، ولی توی تمامی وبسایت ها و توی دیگه نمیدونم داستان زندگی شیرین نشاط یه اطلاعاتی هست که فکر میکنم غلطه، چون توی اون اطلاعات اشاره شده که شیرین نشاط فرزند سرلشکر نشاطه که فرمانده گارد جاویدان شاهنشاهی بوده که البته بعداً هم اعدام شده و ولی واقعیت نداره، درسته؟ نه، متاسفانه این تشابه اسمی خیلی برای من باعث دردسر شده. پس صفحه اولم نیست، واقعا دردسر داشته. حتی مثلا این تازگیات، این تظاهراتی که من رفتم برای دوره زن زندگی آزادی، خیلی آمدن منو بغل کردن و گفتم ما باباتو میشناسیم. گفتم خیلی متاسفم، من بابای من دکتر علی نشاط مال کرمان سرلشکر نبوده و اینکه
متاسفانه یا حالا پزشک بودن؟ بله ایشون یه دختری داشته به اسم شیرین نشاط. یعنی دیگه این همه تشابه یعنی بیشتر از اونی که ایشون فکر کنم متولد یه ساله 1336 و اینکه حتی اسمش هم که شیرینه، من پدرش هم تهران اجازه خروج به من نمیدادن برای اینکه برای ساعت‌ها فکر می‌کردن من ایشون هستم و من اصلا گیج و واج مونده بودم که البته این مسئله سالها پیشه. بعد یه چند سال بعدش هم وقتی که خانم ایشون فوت کرد من چند تا بهم تلفن شد که به من تسلیت بگم. بعد یه آرتیستی به من زنگ زد گفت میخواد یه پروژه راجع به پدر من درست کنه. گفتم بابا جان به خدا ایشون پدر من نیست. میگفت مطمئنی؟ مطمئنی؟ به خدا مطمئنم. بنابراین یه مسئله شده که پدر من علی نشاد، ایشون مثل که محمد علی نشاد، شباهت همچین چیزایی هست و شیرین نشاد سال تولدمون یکی همچین چیزایی. خیلی جالبه. خیلی جالبه. و فکر کنم دولت ایران حکومت همینطوری فکر میکنن که شاید من دابل پرابلم دارم، همین که آرتیستم، همین که دختر آقای سرلشکر. 3 تا داری؟ بله خیلی من زنم هستی. مقصر چند بله یکی دوتا نیست یکی مشکل. دوتا خب نیست. پس این خانواده شما اینی که توی تمام وبسایت‌ها نوشته شدن نیست. خب از کودکی خودت بگو، خودت تو چه خانواده بزرگ شدی؟ راستش کودکی خیلی شاد و خوبی داشتم. من پدرم کرمونی بود ولی ما در قزوین بزرگ شدیم. من خانواده‌ام، پدرم یه آدم خیلی متفکر و روشنفکری بود، دکتر بود ولی خیلی اهل ادبیات و سفر بود و یه باغ خیلی زیبایی داشت. خونه خیلی قشنگ قدیمی داشتیم. آدمای مثلا اونچنان ثروتمندی نبودیم ولی تو خانواده ما همیشه راحت و خوشحال و تا اینکه متاسفانه یا حالا هر چی باشه پدرم تصمیم گرفت ما رو بفرسته برای تحصیل خارج و یه دفعه موقعی که من 17 سالم بود همه پرت و پلا شدیم. چند تا خواهر و برادر و بچه هستین؟ من 2 تا برادر و 3 تا خواهر. متاسفانه که برادرم رو از دست دادم. بله و من الان تنها دختری هستم که خارجم ولی یکی از برادرم هم هنوز کالیفرنیاست و اینکه من اول اصلا نمیخواستم برم، یعنی اصلا دوست نداشتم. ایران دوست داشتی؟ و از بابام تقاضا میکردم بعد از 1 سال که لس آنجلس بودم که منو برگردونه ایران، منتها قبول نکرد و بعدش هم که انقلاب شد و من 11 سال ندیدمشون. 11 سال خانواده رو ندیدی؟ بله. و خب بعد از اینکه موفق شدی ببینیشون چه جوری بود؟ چه جوری این اتفاق افتاد؟ اتفاقاً سوال خوبیه برای اینکه در اون زمان من شوهر کرده بودم، یه بچه‌ای داشتم که نصفش کره‌ای نصفش ایرانی. بچه 2-3 ساله رو با خودم بردم ایران و واقعا بزرگترین شوک زندگیم بود. اولا اینکه خانواده رو سالها بود ندیده بودم و اینکه ایرانی که من قبلا دیده بودم در دوره شاه تا الان که شده بود 1990 یعنی 1990 که واقعا یه دنیای متفاوت بود، یعنی هم داخل خونمون هم بیرون و من بیقرار بودم برای دیدن کشور و فامیل و اینها. منتها من اومدم با یه بچه نصف کره‌ای و یک فرهنگ واقعا امریکایی و انقدر این تجربه در اون زمان هم خوب بود هم ترسناک بود و اینکه من تصمیم گرفتم هر سال برگردم و یک مقداری دلیل هنرمند شدن من این سفرها بود. تأثیری که جامعه تغییر یافته ایران و اون چیزهایی که برای خودت توی ذهنت داشتی و خراب شده بود. احتیاج به برگشتن به وطن و من اون موقع اصلا کار هنری گذاشته بودم کنار. 10 سال بود که هیچ کاری نمی کردم ولی خب مجبور بودم برگردم نیویورک به خاطر اینکه شوهرم اونجا بود کار میکردم. ولی اونجا بود که تازه شروع آغاز کار هنری من شد. اون دختران الله زنان خدا. زنان خدا. و یه مقداری شکم تحقیقات کردن. بعد خیلی علاقه‌مند شده بودم که به ایران بیشتر برم که متاسفانه به زودی نشد دیگه به خاطر اینکه کارهای خودم پروژه های کاری دولت ایران مشکل پیدا کرد و اون کارا زنان خدا یه مقداری همه توش گیج بودن، از دولت ایران با دوستان ایرانی، هنرمندای ایرانی، منتقدای خارجی، برای اینکه نمیدونستن که انگیزه من چیه راجع به این سری. و اینکه میخوام بهتون بگم این بود که من فقط میخواستم یه مسائلی که برای من خیلی مهم و
بزرگ بودن از نظر تغییراتی که دیده بودم زیر سوال بذارم. و مسئله انقلاب بود، مسئله مذهب بود و محدودتر از اون مسئله بعضی از زنهایی بود که به خاطر اعتقادشون به خدا و مذهب حاضر بودن مسئله شهادت برسن و مسئله میلیتنسی و اینکه این سوژه اصولا شد یه سری عکسایی که از خودم گرفتم یه رولی بازی کردم و اینکه مسئله حجاب بود، مسئله اسلحه بود، مسئله نوشتن رو بدن بود و شعر. و این دیگه تا الان کارهایی هست که یه حالتی شده هویت هنری من در صورتی که اسکلت کارها خیلی قدیمیه. از اولین هنرمندایی بودین که اصلا به حجاب اعتراض کردین و اینقدر مورد انتقاد قرار گرفتین و مورد توجه قرار گرفت. یعنی با اینکه کارها به هر حال کارهایی بود که برای جوامع دیگه طراحی شده بود، ولی حتی همون جامعه ایران با همه محدودیت‌ها کارها رو شیر می‌کردم. من یادمه توی پیجای مختلف، حتی اون زمان که هنوز به این شدت سوشال میدیا جان نگرفته بود، دست به دست میچرخید و کارها رو به هم نشون میدادن و واقعا لذت بخش بود دیدن اون کارها، که اونم باز هم دیدگاهت از رو همون بدن زن و استفاده کردن از بدن زن برای پیاده کردن ایدئولوژی و نگاه ها بود دیگه که اون طراحی ها رو داشتی. ولی یه چیزی که بعد بگم اینه که خب کارهای من میشه گفت کارهای سیاسی هستن، همه کارام یه مقداری خب ایرانی هم، ولی همیشه برای من این خیلی مهم بوده که به عنوان یک هنرمند نگم کی خوبه کی بده، کی شیطونه کی فرشته است، یک کاری انجام بدم که یک سری سوالات رو ابراز میکنه که خود تماشاچی بتونه جوابش رو خودش پیدا کنه. به نظر من هنر جایی نیست که تو اظهار عقیده بکنی و من البته از نظر سیاسی عقاید خودم رو دارم. اون موقع هم که بخصوص چون که در خارج زندگی میکردم اصلا نمیتونستم به خودم اجازه بدم که میدونین اظهار عقیده بکنم. من برام بیشتر مهم بود که مسئله به این مهمی که زنی که بچه به دنیا میاره و زندگی رو شروع میکنه چطوری میتونه یه زندگی رو از بین ببره و اون خشونتی که با اسلحه و با اون مسئله شهادت و اینها هست یه تضاد بزرگی بود با هویت یه زن. این تضادها از نظر اعتقاد به خدا ولی کشتن، میدونین، و بچه به دنیا آوردن ولی آدم از بین بردن. همه این کار یک نوع سری مسائلی بوده که درست برعکس هم بودن و زنی که زیبا مثلا بدنش خیلی سکشوال اروتیکه ولی در ضمن یک اسلحه دستشه، میدونی. و خب این کارا ممکن بود از نظر هنری رو بعضی نمیگرفتن منظور من چیه و فوری قضاوتشون میرفت به اون چیزی که رابطه خودشون با انقلاب، با دولت ایران، با مذهب و این چیزی که نمیتونستن خارج از اون ببینن و باعث که بعد از اون دیگه مثلا کار سیاسی رو بذارم کنار تا این کار آخری. که کار بسیار زیبایی هم هست و خیلی مورد استقبال قرار گرفته که دمت گرم. خودت به عنوان آخرین سوال، چون میدونم همه هنرمندا کارهایی که انجام میدن و پروژه‌ای که دارن همه‌شو دوست دارن، کدوم برای خودت از همه خاص‌تر و اسپشیال تره؟ دو تا پروژه است که من خیلی دوست دارم. یکی بیقرار، یک ویدیویی که ما استفاده کردیم از آهنگ آقای شهرام ناظری که همسر خودم شجاع آذری و سوسن دهیم توش هست و زنان بدون مردان، کتاب خانم شهرنوش پارسیپور که ما واقعا 6 سال طول کشید که بتونیم این فیلم رو در مراکش بسازیم. ولی چیزی که اونجا بود، شهرنوش کتاب نوشته بود ولی دوباره برمیگردیم مسئله آزادی زن، استقلال یک زن، یا اینکه درگیری اینکه یه زن دنبال آزادی و استقلال و کشور ایران که در همون زمان اون هم دنبال آزادی و استقلاله. یعنی طوری که ما این فیلم رو درست کردیم مثل ویدیو آرت خودمه، تضاد یا یه تفکیکی بود بین زن، یعنی کشور ایران مثل این که یک زن دیگه شد. اون هم در اون زمان دوره کودتا در مورد مصدق و ما در شهر کازابلانکا تمام اون تظاهرات و اینا رو دوباره به وجود آوردیم. ولی منظور من این بود که کشور ایران هم شده بود مثل یک کاراکتر. خیلی زیبا بود اون فیلم، خیلی زیبا بود و
واقعا هر چقدر صحبت بکنیم کم و کم، یعنی لذت بخش هر خاطره و هر داستانی که تعریف میکنی، ولی خب فرصت ما خیلی کمه. ممنون و متشکرم از اینکه کنار ما بودی و امیدواریم که همیشه موفق باشی و باید افتخار کنی. خب شادی خانم، امشب ما یک مهمون بسیار خوب و هنرمند داریم که کار بسیار زیبایی رو آماده کرده برای یادبود هواپیمای اوکراینی که سالگرد این اتفاق وحشتناک و شلیک به هواپیما هفته آینده است و تیسا امشب آهنگی رو که برای این حادثه تهیه و تنظیم کرده رو برامون اجرا میکنه. This love that needed to be. No more hiding in the shadows, in a land not for you and me. We planned it out, you made the flight. You should have arrived by the end of the night. Then we heard the news, PS752. I wished with my heart that it wasn't true. If I knew this was the last time that I would hear your voice, I would tell you I love you, not once but twice. I would make you laugh like you never had a choice. I would make sure you knew you're my version of two, and I would hold you for the rest of my life. So we built ourselves up and fled to escape your corruption, just to have it follow us again. Now 3 years gone by, no justice in sight. We fight together, keep your memories alive, for the lives you took, for all 176. We will not forget, and we will not forgive. If I knew this was the last time that I would hear your voice, I would tell you I love you, not once but twice. I would make you laugh like you never had a choice. I would make sure you knew. If I knew this was the last time that I would hear your voice, I would tell you I love you, not once but twice. I would make you laugh like you never had a choice. I would make sure you knew you're my version of two, and I would hold you for the rest of my life. I remember the day was dawning. This love still lives within me. To know what we could have been in a land meant for you and me. بسیار عالی، بسیار عالی. یادشون گرامی. به پایان برنامه رسیدیم. این برنامه رو اگر به صورت آنلاین میخواین از یوتیوب تماشا بکنید، برنامه این هفته استثناءً روی کانال یوتیوب من فقط قابل تماشا هست، نه هیچ کانال یوتیوب دیگه. پس محبت کنید فقط از روی کانال یوتیوب من برنامه رو تماشا بفرمایید. نظر و پیشنهاداتتون رو هم حتما میخونیم. در رابطه با برنامه امشب اگر نظری پیشنهادی دارید میتونید زیر پست اینستاگرامی که شادی جان توی پیج خودش میذاره و من توی پیج خودم نظراتتون رو بنویسین دیگه. پس برنامه رو فراموش نکنید، از روی یوتیوب حتما تماشا کنید. شبتون بخیر.